خب واو این بوم کنم یادت گرامی روحت شاد یادت دارد گرامی چه که نمیکنم خواستم یه کاری کنم دیدم سیاه پولای سوسه گنا داره شاید خانواده چیل بین حالا چی بینم بند خدا گفت یه خانواده ای داره نیل نام که مثلا رو به بهبود بویام نیل حافظ ما دست بیارم به زمان برم این خانواده رو ببینم منم چه مشکلی داره با رویا دشمنی باش داره چه خصومتی با رولا داره که واقعا نیلنش مشتریش به دست بیاره حافظش به دست بیاره بهتره برم سراغش برم سراغ همون خانواده که رولا داخلش زندگی کنه الان خب بوم نیرنه اگه بوم همین بی نیلش تو برم باید برم میخوام
کار دارم. من کار چی داری؟ نه دست در نکن. خدا حافظ. لیلا خانم گفت تو همین روستا ولی من هم نمیدونم تو کدوم. روستا ولش کنه نمیدونم یا خانم ایران طرف فارسی هست کنم. سلام خانم. خوبی سلامتی؟ ممنون سلامت. ممنون دست در نکن. خانم شرمنده میذارم تو بیام میگم دنبال بازواده خواب. کجاه؟ دیدم این کوچه برای بالا هم خونش پشت توی مانه ایرانه؟ در داره جا داره؟ در داره همه در قشنگ برای بالا دست در نکن. باید بخش میذارم بی. سلام سلام یالا خوبی سلامتی خوبی خانم سلامتی بخشید خونه قضاوت همینه؟ بله چکار داری؟ حقیقتش با آقا رولا کار دارم. آقا رولا؟ بله. آقا رولا کیه؟ آدرسی رو ندارم که خونه قضاوته. چی آدرس این ندارم تو خانم؟ اشتباهی اومدی. آقا رولا چی اصلا این وجود خانم ندارم. درست صحبت کن. گفتم من هیچی نگفتم. درست هم رفتار کن. درست هم این بزن. نیست آقا رولا. متاسفم. حالا چرا جوشی زنی؟ خانم لیلا اینا دروغ میگه آقا رولا داخل آقا افلاطون تو خفه شو. خانم یواش درست حرف بزن. یواش من چی گفتم؟ بخلا چیه چه کاره کوری بی آقا رولا رو شما جلوگاه گرفتید؟ برای چی؟ چرا چیه؟ چی داری میگی تو؟ نه خانم یواش ساکت خود زوار شده خانم بیو روی یه دون هیزم بیاره زن داره هی گوته تو. مویزه بیجی خب برداشت بردیم شمیرو یه خورده مثلا زخم آبی بخواه پیلم نراشی بریمش دویدو یا یه جربن این مادرش مادرم نهاد فروختش خرزشتی چه اصولی آقا رولا یه زنی اومه همسه سراغ شجروی گم افسانه هم بعد رولا چی گفته رولا من کسی نمیشناسم این آقا رولا میره خانم وکیله. خب میره خانم وکیل حتما قبلا مهندس بی داخل شرکت کاری کرد. من دونم. خب اگه خودی دونی سیسو راهاش نکردی افسانه بلا نبوشه افسانه بلا نبوشه نه خیلی در ضمن الانم تو یکی از آدم آقا رولا رو ببینم. چیزی خیلی ببینیش. این آقا رولا شوهر خانم وکیله. واقعا یه حافظش به دست داره. آقای افلاطو بهم هیچ از هیچ ماجرایی هیچ خبر ندارم. هر چی که میچشم از دست این آقا افلاطون. این آقای افلاطو با خدایی میگه خب داره سی خدا کاری کنه. نه اشتباهی همش تو اشتباهی. یه زن شیطونی. تو شیطونی. تو خانم طوری نکن. شیطون درسیدی. ما میدونم. درست رفتار کن. الان میخوام آقا رولا رو ببینم. آقا رولا آقا رولا آقا رولا لیلا خانم سلام. سلامتی؟ چیه؟ آقا رولا چه لیلا خبر؟ خانم خوبی؟ سلامتی؟ خیلی خوش اومدید. آقا رولا خواهشم دارم اجل نسبتی با خانم داره تا بریم داخل ایره همسایه داخل سنین باب رخونه خانم. بفرما داخل. یه لحظه حرف نزنی شما. آقا خوبی رولا لیلا خانم؟ خوبی سلامتی؟ سلامت باشی ممنون. شرمنده دست خالی اومد. خیلی خوش اومدی. باید بخشی. خیلی خوش اومدی. آقا رولا حقیقتش ان خوش خبر باشی برام. حالا همین رو صحبت کنیم بریم داخل. بفرما داخل. بفرما داخل. میاد داخل سکن آقا رولا. بفرما داخل. حرف نباش. بفرما داخل. ببخش. بیا برو بیرون. خانم بسته تو چیزی تو که بتبرد داخل بشینیم بنده خدا بفرما. بفرما راحت آقا رولا. شرمنده مزاحم تو بیرون بعد بخشی. نه عزیزم دست در نکنه
آقا رولا دیروز که اومدی خونمون واقعا او چیزی که باید دیدم واقعا ناراحت کننده بی واقعا تیمون بد حال و بیدی سر در جیرتش مو واقعا ناراحت و بیدم سی همین جریان من ببینم واقعا چه اتفاقی یعنی آقا رولا تو دیروز رفتی بودی ای خانم؟ این خانم مسئول داروخونه بس دیگه. خب حرف ای خانم چه کارش شما حرف نزنی اصلا بری داخل اون اتاق. خانم من اجازه بس دیگه. اسم خانم اسم چی؟ مدینه. مدینه خانم چه نسبتی با آقا رولا داری؟ به تو چی؟ هیچی نسبت میخوام بدونم یه شوهر خانم وکیلی میخوام بدونم تو چه نسبتی باش داری؟ خانم وکیل تو نرکی داری؟ خانم وکیل رفیق سجنیه بلاهای چه سال آورده تو برش خبر نداری. هیچ بلایی به سرش نورده حتما خود بلا به سرش آوردی این حافظه‌شی که به دست داده مال کنه تو بلا به سرش آوردی حتما چیز خرش کردیه نه چیزی بهش توهین نکن خانم قضاوت نکن. قضاوت نکنم تو اجازه نیدی این آقا بره بیرون تو اجازه نیدی این آقا حرکت کنه اجازه نیدم چیچه لیلا خانم. لیلا خانم خواهش لیلا می‌کنم. خانم بگو از افسانه چه خبره؟ حقیقت آقا رولا من از افسانه خانم خبر نیاوردم سید خدا رو شکر. من میتونم نجات بدم از دست این خانواده از دست چی؟ نجاتش میدی؟ بله. یه ببینم چی آقا رولا نجات داد. حالا گم شو بیرون. آقای ابراهیم به تو زندونی کردیه آقا امپراتور غلط چه؟ نه خیلی واقعا من نمیتونم اصلا لیلا خانم. با خودت دیدی من هر روز همینجا داخل این اتاق یعنی اینقدر نگاه به این در و دیوار کردم دیگه روانی شدم دیگه. تو چته؟ الان تو چته؟ هر روز بعد خدا در روانی کردی نه خانم ولی بو. یه هم اشتباهی افسانه. یا آقا سر ضربه خورده ایما دسته بار دکتر آوردیم همینجا تا نجاتش داد. خب الان سیچه وقتش نیدی سیچه نیدیش برای من استعمار سیچه نیدی برای من شهر نمی‌ذارم من کار کار بگرده خواهش تو می‌کنم. میزانه بلد نیستی. میزانه بلد نیستی؟ چرا دیگه نانی دیابلونه؟ من ای بو ایبو تا چند یا وقت حافظش به دست داره عقلش به دست نداره حافظش به دست داره تا یه مدتی 3-4 روز من قایمش گوشی گمش کردم نیرمش. یه تو الان این تره بره همه جای تره بره بگی خب یو اطرافشه آدمای اطرافش میشناسه ایدونه که رفتار گفتار مردم ایبینه و آدمای اطرافش میشناسه اجازه بدین وقتش بدین خانم دو بار رد در خونه همین افسانه خانم خوش گفت در زی کسی نمارد بعد یه نفر هم پرس شدم گفت بیمارستان تهران خولیه ای آقا هم پیلی هیز نداره چه اگلی یه چی داری که من چشکم تا برا سراغش کورو یا آخرش باید برا آقا رولا آقا رولا هیچ زانی نه. بعد البته اون خانم وکیلت بگه کور خوندی بره با آقا رولا میام با اون بلالش رو گوش خانم درست صحبت کن اصلا خانم اثری از خانم وکیل نیست نیست خدا رو شکر خواهد آقا رولا نداره کورو اجی نیستش. آقا رولانه وقتش بده بذار اجازه وقت بده بره بیرون بذار بره گردش بذار بره تقریب بذار بره یه جایی نمیذارم. تو چیزی نمیدونه لیلا خانم من الان تو طول این مدتی که اینجا هم یعنی شاید یه روزی بتونم که کسی نبینه به یه بهانه‌ای بتونم از در خونه بزنم بیرون. ببین چه بلایی سرش آوردی نگاه یعنی کن تو فکرش کن بنده تو خدا. فکرش کن موقعی که من میخوام برم بیرون بیشتر موقع در قفله از بیرون در قفل میزنن منم نمیتونم تا آقای امپراتور بیاد منو نزار خدا آقا رولا تنت چه بفرمایید. اشتباهی آقای امپراتوره که اینو وادار کرده. آقای امپراتور هیچی از گذشته یادش نمیاد. تو یه چیزی بشیگی تو گروگان گرفتیشه به خاطر چی اقانه اجازهش میدی برو بیرون نه به خاطر چی گفتم چی چی؟ کسی من بگم اگه برم بیرون هیچ چی چیزی شما خانم نمی‌کنم. وکیله غلط چه غلطی؟ خانم وکیل رفیق منه اگه اجازه ندی که آقا اینو زندگی خوب کنه یا از اینو بره بیرون مدیرم تو فهمیدی؟ سکن گوش برو بیرون. برو بیرون گفتم. میرم بیرون این آقا نمیخوام با خود برم این آقا نمیخوام برم عمرم. ها فکر چیه همه راحتی دست دیگه بیاید این شرق نداره دست لیلا خانم بزنه برو تا بشی هر دیم به هر چی میکشم از سمت تو. ای شرق نداره دست لیلا خانم بزنه بسه واقعا اومده داره با برام من حرف میزنه لیلا خانم نمیراتی برو بیرون. تا آقا رولان از رول نبرم میرم بیرون عمرم. تو خیلی پروه بیدیه خیلی پرویی واقعا شما یعنی حرمت مهمونی هم نداری؟ به تو هیچ ربطی ندارم. تو چه چیکارش؟ می‌کنی؟ به تا لیلا خانم بشینید برای چای میوه چی دفعه بخیر بوسو بعد تا تعریف کنیم چطوری چی شد گوچه؟ چای میوه میگی با هم برو بیرون. این دیوان آب براش میاد برو بیرون میرم بیرون ما باید آقا رولان با خود برم میخوام برم باید بگه افسانه خانم لیلا خانم خواهش میبرم بگه افسانه خانم آقا
باید با ما بیه همراه ما بیه این داماد افسانه بیجرده افسانه زنتونه چه کار داریم این خانواده این خانواده چیه اینو واقعا اینو از یزید بهتره وحشیه نه خانم لیلا خواست ایما اوزو آرامه نیستم چطور معلومه رفتار تو معلومه سکو ایما یا خانه صبح بار دویده رو ولد میرو همین مدینه چی بینی یو بیچاره اومد تیمو زندهایشون پدر مادرش و همه خرارن اومد تیمو حتی یه گردنبند یادگار مادرش بیم بچه پیرنهاشون و دزم رفروتش خرز آقا چردشه لیلا خانم اینا یه گردنبندی خرج من کردن هر روز و هر شب سرکوفشو به من میدن کی سرکوب شد؟ نه اصلا آقا رولامه دارم دیگم خانم ایتونه واقعا تو صبیخه ازدواج کنی اگه با این رفتار این اخلاق و هیچ کس راقه نمیاد بهتر نه بروزش یه بروزه چی؟ یه نیمه یه قد سسنا سیسون تنه لیلا خانم باید با هم بخوری که ماله دست ما داره مسیتی ولی مطمئن بود اگه مسی آقا رولا بدون چی میتونی مو من سه آقا رو میخوام از این باید میشه آخه بریش کورو ماشین نیگوی افسانه میخوام نیست بشه افسانه افسانه کورو نی هر جا هسته و تو ربطی نداره اجه تو الان خود خبرش نمیدی خیلی نبودی تیش و تو چه؟ یه عمره یه تیش کنی تا دستم بره یه منم چه باید بسنی دست در من آقا خیلی آنا ممنون نه یه خورده آب خبر میده خانم بشی حالا پیغام میخواد سکنی اصلا که اول میام نمیست بکن چرا تو خب خود بس دیگه شما بشینین یه درداش به آقا رولا لیلا خانم فکرش کن من هر روز باید مثل این یعنی هر روز و هر شب کار من همینه یعنی باید با دعوا بخوابم با دعوا برنشم عزیز زندگی هم ناراضیه نمیذاری که زندگی کنی نمیذاری من برم بیرون تعامل داشته باشم من گم شده دارم باید برم دنبالش گم شده چیه؟ او اصلا چیه؟ افسانه خانمه دو تا بچه دارم یه پسر یه دختر این آقا داره لیلا یه مهندسه این داخل شرکت کار میکنه خب سکن لیلا خانم یه همین یه چی حس نامادریشه نامادرشه یه داداش کم داره ایما دوباره بردیمشتش اون هم بر علی افسانه حرفی زیدیم اصلا من اونا رو نمیشناسم یه هم ایزای راسته چه لیلا خانم باشه تو اینو ببری پیش افسانه هم نمیشناسش فهم نمیشناس یه روز هم اونجا وای نمیست میبرمش دکتر داردواش میکنم خوبش میکنم حافظش نیست دار بر نمیکرد بله گرده خواجه حافظش نیجرده سیسی خیلی بالارشی گفت که بارها باید گفتم باید هیچ ربطی نداره مسئولیتش با خمه خانم مدین حافظش برمیشه از وقتی شما قرص اشتباهی بهش ندی برمیشه ببین تو اطلاع داری قرص اشتباهی بشیدی؟ واقعا چی هر کسی تو زنی؟ چی هر کسی تو زنی؟ کارو نکردیش؟ نه بله تو درسته؟ این قرص های فاسد شده و بعد این آقا میره حافظش از بین بره حتی یه روز نمیدونم من یه بار یه قرصی اینجا خوردم 2 روز خواب بودم واقعا برات متاسفم واقعا برات متاسفم من واقعیت چه کاری نباداری؟ چرا واقعیت چه کاری نمیدونم نداری؟ چه کاری نباداری ها؟ لیلا خانم باش لیلا خانم باید آخرت باشه از شما بگید از شما بگید لیلا خانم اوسو چی باید گفتم یا خانه بیشی تا برای گفتی نه سکن آقا یه من نمک برای دارم شما خیلی ناراحتم برای افسانه خانم ناراحتم من خوشحالم میاد وقتی میبینم دختر واقعا تلفیگان دختر ببین خانم گفتم که از این خونه برم بیرون حرف نزن اگه میخوام برم بیرون رولا نگاه کن مهمون منه رکورا رولا رو میخوام برم برو گفتم که آقا برو رولا بس حرف نزن رولا برو نمیخوام آقا برم یه لحظه آقا صبر برم کن آقا رولا تو باب نه خانم بلش کن بلش کن نه صبر کن. آقا رولا تا اشتباه کنی حالا دوار منی سکن خانم لیلا ایما الان تو باید برای خانواده یعنی یکی اومده داره که میخواد کمکی بکنه یعنی شما اینجوری باید با من آقا رفتار رولا کنید تو شش نمیکنی چی خانواده دارم بد رفتار میکنه ببین به تو اصلا ربطی نداره بچش عقب ولی یه خانم بگو برن افسانه خانم بیا اینو تا اون رضاعت ما هم وش بسونیم 30 سنه رضاعت آقا سی بار آقا، هم نیست فرار نمیکنه از دستشون فرار کنی کجا کجا داری باید برم جا ندارم یا خونه ما تا افسانه خانم رو پیدا به اندازه کافی درد سر داره شما هم که آقا رولا این زار نمیره از این برو خانم بروزت برو خانم ببین لیلا خانم از هم بزرگترین احترام تو دارم آقا رولا با هم همراه من میام بری کجا میخوام بری کجا بری میبرمش کجا خونم کجا میبرمش خونم بری کجا میبرمش برو باش شما یه لحظه من با حرف بزنید این دوانه چند تا خانم لیلا خانم نه لیلا خانم درست نکن آقا رولا همراه من میام اصلا میخوایش بیا خانم وکیل بیارید با هم بریم خانم وکیل رو بیار خانم وکیل باید پیدا شده این باید کجایه بابا هیچ ربطی نه نداره آقا رولا ایما این خانم لیلا رو نشناسیم سوا هم بیا خانم وچیل 30
من یکی از بیننده ها نگاه کن ببین یکی از بیننده های کانال ما بهمون پیام فرستادن تنها کسی که میتونه کمک شما کنه بعد افسانه با آقای امپراتور این خانم لیلا است. بره پیش لیلا، اعتماد دارن به لیلا، میدونن میخواد کمکش کنم میبرمش پیش افسانه کورنه الان میخوام چی کورنه افسانه نمیدونم ولی میرم کمکش داره خودش هم داره دنبالش میگرده. آقا من چه گفتم من صحیح و سالم قانون اینجا نگه میدارم تو برو خانم وکیل رو بیار با هم بریم. تو تنفس بین آقا نمیدی لیلا خانم باور کن من اینجا آسایش ندارم. من هر روزی تا با هم دعوا میکنن به خاطر این. من میام میواسم میگن چرا دعوا میکنی میگی دعوا هم به خاطر توئه. آقا من دارم الان سند مجری به خاطر تو ایما الان امضای خانم افسانه نخیر چرا موقعی که افسانه میومد دنبالم نمیذاشتی برم. خودش گفتی نه زن دایلش کن الان وکیل نمیخوای ببریش گفتم که برو هر وقتی خانم وکیل آوردی منم میذارم با هارون من با هارون از اینجا میرم عمرن من نمیذارم اینو مطمئن باش من با هارون از اینجا میرم هیچ زن برو بیرون برو بیرون خانم میخوام صبر کن حتما باید به یه توافق برسیم. حتما لیلا خانم بهتر میگه. بذار این آقا رو در من مطمئنم لیلا خانم بهتر میگه. نه بذار برم این آقا رو در دارنما کنم ولی من آرولا میدونم عجب بخواد بذار از اینجا بریم بذار از اینجا بریم این خانواده وحشی هم ازشون معلومه اصلا دارم دیوونم میکنم به خدا هر روز من این با اینا دعوا میکنم هر روز الان من نگران سلامتی شما بابا اینا عقل درست حسابی نداره. لیلا خانم بله گفتم که برو هر وقتی که خانم وکیل اومد خون 3 ساله آقا رو تگ خانم درست رفتار کن این آقا بذار بعد رو پیش زن بچه‌ش بابا تو نه فعلا افسانه دکتر مجبور اخلاق ببین کنار لیلا با آقا درست رفتار کن لیلا خانم با اینا نمیشه این که آقا رفتار شوهرت کنی. نیست که با اینطوری باردار رفتاری کنی ببین قضاوت نکن من هیچ وقت نگفتم شوهرمه خاصیت راهش نکردی برسی پیش زن بچه‌ش گفتم که تا خانم وکیل نیاره خبری نشنی چی ما بسوش لیلا خانم یه نمیشه بفرما خانم خیلی ممنون تشکر کردم برو بیرون حسودیه لیلا خانم واقعا برات متاسفم لیلا خانم اینا یه مش دیوونه من واقعا جلوی معلومه. سلام من منتظر شما میمونم لیلا خانم من امیدم به شما. واقعا اینا چه برو خانم برو برات متاسفم آره متاسف باش واقعا برات من هیچ متاسفم ربطی ندارم یه روز آقا رودان اینجا نجات میده نگران نباش باش خودم میام نجاتش میدم صبر کن میدونم خانم لیلا گذشت کن نه فقط من خود تو خود یا خانم زن افسانه داریم. یا کار ایناشو بخون من نچشی نکن بذار بری یعنی اگه همینجوری ادامه بدی کسی سراغت نمیاد میخوام نیاد تو یه خانم وحشی هستی وحشی آره من وحشیم برات متاسفم برو گم شو برو برات متاسفم آنا بوش لیلا خانم الان میخوای چیکار کنی؟ میخوام برم یه سر قبر نوربخش سر قبر نوربخش؟ بله اگه میشه همراه من بیا باشه چشم. آره سر قبر نور قبرش هم شلوغه آره فکر کنم امروز پنجشنبه است ولی این مردمون چرا اینجوری بر رفتاری میکنن.
خدا بیامرزدت آقا نوربخش، واقعا مرد خیلی خوبی بودی، خدا رحمتت کنه، روحت شاد و یادت همیشه جرامی.